تاجیکستان با زبانی مادری از باستان تا این زمان آنقدر وصفی تو کرده شاعران که نگنجد در زمین و آسمان. گه تو را پندی اوستا خوانده اند، گاه آری آریانا خوانده اند. مرز و بوم تاجیک آزاده را خطه بلخ و بخارا خوانده اند. من چسان وصف تو را خوانم وطن تا سزاوارت بیابم یک سخن. بهر من یک پاره سیاره، پاره یک ملتی سه پاره. تاجیک و ایران و افغان از ازل ریشه پیوند است با شعر و غزل. بهترین شعرها یشتی اوستا بوده است، گوهر ناب زبان آریاها بوده است. تا ابد پاینده این اشعار نیک، پندار نیک، گفتار نیک، رفتار نیک. تاجیکستان نیک نامی تو باشد ننگ ما، نقش آن در دفتر ارژنگ ما. شاهنامه، بوستان و مثنوی پایه های محکم فرهنگ ما. بلخ را با مولوی بشناختیم، بوی شیراز آید از اشعار سعدی. شاهنامه خون شریان من است، با زبان مادری پیر توسی خراسان من است. تاجیکی هم فارسی و هم دری را در بخارا رودکی با گوهر شعر دری بنموده احیا. پس زبان مادری مادری است، چون مرکب از کلام مادر است. از نیای پارسای فارسی بر نژاد آریا تاجی سر است، چون که نام مادر است، چون که نام مادر است.